درود و مهر بر همه شما عزیزان و همراهان. اینجا نه کلاس درسه نه سخنرانی، یه دوره همی خودمونیه برای دریافت پیام کائنات از کلام حافظ. پس همین الان قهوه یا چای تو بذار کنارت، ریلکس کن، چون قراره یک پیام دریافت کنیم، پیامی که کمک کنه راحت تر زندگی کنیم. چند ثانیه سکوت میکنم تا پس ذهنت بتونی تمرکز کنی. اگر فقیه نصیحت کند که عشق مباز، پیاله‌ای بدهش گو دماغ را تر کن. حافظ اینجا یه جورایی داره میگه اگه یه آدم خشک مقدس یا به اصطلاح یک فقیه اومد و بهت گیر داد که آقا عاشق نشو، عشق بده، دورتو از این کارا جمع کن، اصلا جدی نگیرش، اصلا واقعیت اینه که خودش هم ته دلش یه هوا عشق و حال داره، فقط روش نمیشه بگه. حافظ میگه بهترین کار اینه که اصلا همون لحظه بهش یه جام شراب تعارف کنی، بگی بفرما، اول یکم حال کن، دلت باز بشه، دماغ یعنی اون حالت روح و روانت تازه بشه، بعد بیا این نصیحت رو ادامه بده. یعنی چی؟ یعنی عشق و حال و خوش بودن چیزی نیست که با نصیحت و اخم و تخم کردن جمع بشه. حتی همون آدمی که داره تو رو نصیحت میکنه خودش نیاز داره یه کمی شکل زندگیش متفاوت باشه، یه کمی بتونه تو لحظه باشه و خیلی میگه توجه نکن به نصیحت کسی که میخواد تو رو توی یک شرایط خیلی خاص نگه داره. دیدی بعضی موقع پدرها و مادرها میان میگن که خب فلان کار رو انجام بده، نمیگم به حرف پدر و مادر عمل نکن، ولی بعضی موقع میتونی ازشون بخوای که تو بیا توی شرایط من باش، ببین آیا اوضاع همون جوری که تو میبینی هست، واقعیت چیزی متفاوته. در واقع این بیت میخواد اینو به من تو بگه که دیگران رو قضاوت نکنیم. چرا؟ چون داره میگه که اگر یه کسی بیاد تو رو نصیحت کنه، اون که از شرایط تو، از حال و هوای تو مطلع نیست، چقدر میتونه بی ربط باشه حرف اون با حال و روز تو. پس میگه چنین کاری هم میتونه در قبال تو باشه، یعنی تو هم کسی رو قضاوت نکن، چون تو اصلا نمیدونی شرایط اون چیه، به چه صورته. ستاره شب هجران نمی فشاند نور، به بام قصر برآ و چراغ مه بر کن. حافظ میگه وقتی آدم توی دوری و هجران هست، هیچ ستاره، هیچ چراغی، هیچ نوری حال دلش خوب نمیکنه، همه چی تاریک و دلگیره، انگار آسمونم قهر کرده و نور نمیده. برای هممون پیش اومده بعضی موقع در تلاش برای به دست آوردن عشقی، هدفی، موضوعی هستیم و انگار همه چی قراره دست به دست هم دیگه بده که حال ما رو خوب کنه، ولی اگه دل حالش خوب میشه تو اون شرایط، پیش اومده دیگه واسه همه، مگه بهترین اتفاقها هم رقم بخوره، اون لحظه هیچی حال دل رو خوب نمیکنه. ولی یه چیزی هست، اگر معشوق اون کسی که دل شاعر براش اینجا تنگه، میگه بیادش بالا، حتی اگر فقط بیاد روی بام قصر بیسته و چهرش مثل ماه بتابونه، کل شب تاریک انگار چراغونی شده. یعنی تو خودت نوری، تو خودت چراغی، با بودنت همه تاریکی ها از بین میره. اینو داره به معشوقش میگه که دنیا بدون تو سیاهه. حالا اینو واسه چی دارم میگم؟ بعضی موقع توی زندگی همه چی سخت میشه، مسائل مالی فشار میاره، دچار روزمرگی میشی، هیچ موضوع خاصی تو زندگیت نیست، ولی
با خودت میگی اگر فلان موضوع پیش بیاد دیگه عالی میشه، اگر فلان موافقت، فلان ویزا، فلان قرارداد کاری اگر اوکی بشه همه چی عالیه. پیام به نوعی میخواد به من و تو بگه که منتظر چیزی نباش، منتظر اتفاقی از بیرون نباش که بخواد رخ بده و حال تو از درون بخواد خوب بشه. در واقع این یک مهارته، داره به من و تو یاد میده که تو خودت میتونی اون نور امید باشی، تو خودت چراغ راه باشی، چجوری؟ با نظم و استمرار، با انجام دادن اون کاری که همیشه سودای انجام دادنش در ذهنت و فکرت بوده. تو بیت بعدی میگه از این مزوجه و خرقه نیک در تنگم، به یک کرشمه صوفی وشم قلندر کن. دلخوری داره حافظ، دلش پره، میگه من دیگه از این زندگی درو، از این تظاهر و ریا، از این لباس صوفیگری که فقط ظاهر و باطن نداره خسته شدم. حس میکنم که تو این قید و بندها گیر کردم، دلم گرفته. بعد رو میکنه به معشوق که هم میتونه عشق زمینی باشه هم عشق الهی. بعضی موقع دیدی قر میزنیم به خدا، میگیم اگه هستی این کارو بکن. اینم یه همچین حالتی داره، رو میکنه به عشق خودش و میگه یه اشاره کن، یه لبخند بزن، با یه ناز کاری میتونی بکنی که از این دنیای ساختگی بیام بیرون. میگه منو از صوفی بودن قلابی، یعنی این ظاهر معنوی داشتن دروغی رها کن، منو مثل یک قلندر آزاد و بی قید پر از عشق و حال حقیقی کن. در واقع با زبون ساده خسته است از این نقش و ریا، میگه من بیزارم، آزادی واقعی رو میخوام. و میگه تو با یک نگاهت میتونی این ظاهرسازی رو در من بذاری کنار و من یک نسخه جدید از خودم ارائه بدم. بعضی موقع با خودمون فکر میکنیم که اگر اون چیزی که بخوایم اتفاق بیفته چه شرایطی تو زندگیمون پیش میاد. خیلی از مواقع ما اون ایدئال خودمون تو ذهنمون تصور میکنیم، یک حساب بانکی چندین رقمی، یک ملک در فلان نقطه‌ای که دوستش داریم، یک ماشین با اون شرایط، یک شرایط کاری، همسر ایدئال. حالا اگه مثلا تو بحث خانواده بچه‌های نمیدونم قد و نیم قد، حالا هر کسی اون چیزی که پس ذهن خودش هست. و میگیم اگر اون اتفاق بیفته من دیگه تو اون مسیر قرار میگیرم، توی اون سفر لاکچری قرار میگیرم. و پیام به نوعی دو پهلو میخواد به من و تو بگه که منتظر نباش کسی بخواد بیاد این کارا واسط انجام بده و این خود تو هستی که میتونی اون خرقه تنگ و اون شرایطی که برای خودمون، پیله‌ای که دور خودمون بافتیم و میتونیم رها بکنیم. یه موقع انتظار داریم یک معشوق، یک عشق الهی، یک نیروی برتر، یک خدا، یک شخص دیگه‌ای یا شانس اسمشو بذاریم یا هر چیز دیگه برای ما یک شرایط جدید درست کنه. در واقع ته این بیت میرسیم به این نقطه که همه چیز خودتی. تو بیت جلوتر خیلی زیبا میگه، خیلی من این بیت رو دوست دارم و درس ها توش داره. دقت کن، میگه فضول نفس حکایت بسی کند ساقی، تو کار خود مده از دست و می به ساغر کن. خیلی زیبا تصویر میکنه که میگه این نفس و ذهن من و تو یک لحظه هم ساکت نیست، هی قر میزنه، هی قصه میبافه، هی میخواد آدمو نگران کنه. اگر اینجوری شد چی؟ اگر اونجوری شد چی؟ خلاصه فضولی نفس تمومی نداره. بعضی موقع دیدی حس میکنی که میخوای یه کاری رو انجام بدی تمرکز نداری. بعضی موقع دیدی هی یه چیزی توی ذهنت مثل یک رادیو روی یک موج نامفهوم هم انگار تنظیم شده و این فرکانس با پارازیت هی داره یه صدایی رو داره میگه اون کار اشکال داره، اون اتفاق اینجوری شده، اون رابطه اونجوریه.
دیدی اصلا من دیگه وارد جزئیات نشم. خب یه چیزی هی پس ذهنمون میخواد بگه یه جای کار میلنگه و ما تو اون لحظه آرامش نداریم. ولی حافظ تو این شرایط رو میکنه به ساقی و میگه تو دیگه خودت رو درگیر این چرت و پرتای ذهن من نکن. تو کارت روشنه، وظیفت مشخصه، جامو پر کن و شادی بده و لحظه رو بساز. بذار این رادیویی که تو ذهن من هی داره وزوزی میکنه، هی داره با پارازیت یه حرفای نامفهومی رو بهم میزنه، اون میگه بذار قرقر خودشو بکنه، تو کار خودتو انجام بده. یعنی به زبون خیلی ساده قربونت برم میگه ذهن همیشه میخواد آدمو خسته کنه. یه چیزی پس افکار من و تو هست، نمیخواد بذاره من و تو انگار آروم باشیم، ولی تو حال خودتو نگه دار و زندگی تو زندگی کن، خوشیو از دست نده. میگه علی‌رغم تمام سیگنال های منفی که از دور و برت میگیری، از پس ذهنت یک صداهایی رو میشنوی که داره به تو میگه که انجامش نده، تو که نمیتونی این کارو به خوبی انجام بدی، ولش کن. تو اگه تو این بازی بری، تا تو این ماجرا بری، دیگران راجع به چی میگن، اون دوست، اون رفیق، اون فامیل چی میخواد بگه، ولش کن انجام. خیلی از مواقع هستش که پس ذهن ما به خاطر ترس از قضاوت ها، به خاطر ترس اون کمالگرایی که میخوایم یه کاری رو خیلی خوب انجام بدیم و میترسیم که موفق نشیم و میگیم چون خوب انجامش نمیدم پس اصلا انجامش نمیدم، داره ذهن بازی میکنه. ولی حافظ تو این بیت خیلی شیرین به من و تو داره میگه تو کار خودتو بکن، با این کار نداشته باش. اینو اگه بخوای بهش میدون بدی همینجوری میخواد ور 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 بیخ گوشت یه حرفی رو بزنه. تو کاری که فکر میکنی درست هست و انجام بده، با اونم کار نداشته باش. و به من ثابت شده در اغلب موارد همیشه وقتی کاری رو که انجام دادم بعدن رفتم یه مروری کردم که اون صداهایی که قبل از انجامش چی بوده دیدم همش توهم بوده و کار خیلی خوب از آب در اومده. انجامش بده رفیق، انجامش بده. طمع به قند وصال تو حد ما نبود، حوالتم به لب لعل همچو شکر کن. حافظ تو این بیت خیلی فروتنانه حرف میزنه، میگه واقفه به زندگی دیگه، هوشیاره، آگاهه. خب این بیت از یک آدم آگاه میاد، این سخن گفتن مال یک کسیه که واقع بینه تو زندگیش دیگه، تو توهم نیست. میگه ببین من میدونم وصال تو یعنی رسیدن به اون نهایت نزدیکی و عشق اصلا تو حد و اندازه من نیست، اون دیگه قندیه که شاید خیلی بالاتر از دست من باشه. میگه ولی خب یه خواهش که میتونم ازت داشته باشم، این پس ذهنم که این تصور و این تجسم رو میتونم داشته باشم که اگه میتونی همون لباتو که مثل شکر شیرینه حواله من کن، یعنی با یه لبخند، با یه نگاه، با یه اشاره از اون لبای شیرینت دلمو خوش کن، همین برای من کافیه. میگه من ادعایی که ندارم که بخوام به وصال تو برسم، فقط یه لبخند شیرینت برام کافیه، همین دنیامو میسازه. خیلی از مواقع توی زندگی اون حد کمالی که ما پس ذهنمون هست یا تصور میکنیمش، بعد با خودمون میگیم که بابا چی داری فکر میکنی، تو اصلا دیگه شرایط به دست آوردن چنین چیزایی رو نداریم. خب ولی با خودمون میگیم که تصورش میتونیم بکنیم، که با خودمون میگیم که خب حتی یه ذره از اونو که میتونیم داشته باشیم و چه بسا خیلی بیشتر از اون چیزی رو که تصورش میکردی به دست میاری. موفقیت چیزی نیست جز انجام کارهای کوچک و مثبت در دراز مدت. در انتها میبینی که اتفاقی بزرگ رقم خورده. موفقیت و معجزه هیچ وقت تو زندگی من و تو اینجوری نیستش که یه روز صبح از خواب بیدار شیم ببینیم اون چیزی که میخواستیم اتفاق افتاده. اما اینو حسش کردم و میدونم تو هم بعضاً برات پیش اومده، یه روزی یه جای زندگی تأمل میکنی، سکوت میکنی، یه نگاه به پشت سرت میکنی، میبینی که چه اتفاقهای بزرگی رقم خورده. یه لحظه نگاه میکنی میبینی به شکل اعجاب انگیزی همه چی سر جاشه، به شکل عجیبی
همه چیز خوب داره پیش میره و اون لحظه رو ثبتش کن و مقایسهش کن با طرز فکر 2 سال پیشت. اون لحظه رو ثبتش کن با سطح نیازهای 5 سال پیشت. میبینی که تو داری توی رویاهای 5 سال پیشت زندگی میکنی و من و تو خیلی از مواقع غافلیم از این قضیه. چرا؟ چون یه گوشه از ذهن من و تو همش در حال خواستنه، یه گوشه از ذهن من و تو همش در تمنای تولید کردن خواسته های جدیده. و چقدر بجاست این که بگم بعضی موقع قلم و کاغذ معجزه میکنه. چجوری؟ این که بخوای یک لیست شکرگزاری تهیه کنی، لیست چیزهایی رو که امروز داری و بابتش با خودت مرور کنی و بگی خدای شکرت. بیا یکم با هم ساده ترش کنیم و بریم ببینیم پیامش برای امروز و من و تو چیه. این غزل مثل همیشه یه حال و هوای عاشقانه و یه ذره شیطنت داره، ولی تهش به خدا که پر از درس زندگی. میگه دنیا پر از آدم‌های فضول و نصیحت کنه، همونایی که همیشه میخوان بگن چیکار کن و چیکار نکن، هی قر میزنن، هی نصیحت میکنن، ولی راستش خودشون هم دلشون میخواد یه ذره عشق و حال تو زندگیشون باشه، فقط روشون نمیشه بگن. حافظ میگه ما نباید زیاد جدی بگیریم اینجور نصیحت ها رو. زندگی و عشق خودش مسیرش رو پیدا میکنه. گاهی لازمه با یک نگاه، یک لبخند، یک اشاره یا حتی یک جام شراب دل و روح رو تازه کنی. میگه فکر نکن که همه چیز باید بزرگ و عالی باشه. گاهی خوشی توی همون چیزهای کوچیکیه که پیدا میشه، مثل یک کرشمه، یه لبخند شیرین، یه جمله ناب که حال دلتو میتونه خوب کنه، حتی شنیدن یک پیام از حافظ مثل همین الان. این غزل یه جورایی به ما میگه نذار ذهن و نفس فضولت یا آدمای خشک مقدس کنارت حالتو خراب کنه. تو کار خودتو بکن، از زندگی لذت ببر، شادی رو از دست نده. اصلا یه جور رهایی داره توش که خیلی قشنگه، مثل قلندر آزاد و بی قید و بند، هر چی که هست و با عشق و حال تجربه کن. و جالبه که حافظ همیشه یه جور فروتنی هم هست همراهش دیگه. میگه ما حتی شاید لیاقت قند و شیرینی وصال رو نداشته باشیم، ولی همین که یه لبخند شیرین، یک نگاه، یک نشونه توی زندگیمون پیدا میشه، خودش کلی برامون ارزش داره. یعنی نباید چشممون فقط دنبال چیزهای بزرگ باشه، دلخوشی‌های کوچیک رو هم توی زندگی نباید دست کم بگیریم. اگه بخوام یه جمع‌بندی کنم تا اینجا، میگه نذار نصیحت‌ها و حرف‌های اضافی، فکرهای منفی حالتو خراب کنه. ریلکس باش، از لحظه لحظه لذت ببر، عشق و شادی رو توی چیزهای کوچیک پیدا کن و با دل رها و آزاد مسیرتو ادامه بده. هر جا تاریکی دیدی خودت باش تا نور بیاد. هر جا فکر کردی که شرایط اضافه است و باب میلت نیست، یه لحظه سکوت کن و صبر کن خود شادی بیاد توی زندگیت و یک جور رهایی و آزادگی رو من دارم میبینم. چیزی رو که از این پیام من تعبیر میکنم و دوست دارم به گوش تو برسونمش، صحبت از یک آزادگیه، صحبت از یک سبک زندگیه، صحبت از یک شرایطیه که باید برای خودمون مهیاش کنیم. رهایی از یک سری قید و بندها. این رهایی و آزادی یه جور حس سبکه، یه حسیه که وقتی تجربهش میکنی انگار دنیا برات تازه میشه و همه چیز قابل تحمل تره. وقتی یکی بهت میگه این کارو بکن اون کارو نکن، تو فقط لبخند میزنی و کارت رو میکنی. یعنی اجازه نمیدی نگرانی ها و حرفای اضافه آدمای فضول حالتو خراب کنه. یه جورایی مثل یک قلندر آزاد بی قید و بند میشی
و از همه چی مهمتر آزادی، یعنی لذت بردن از چیزهای کوچیک. لازم نیست مثل همیشه دنبال قند و شیرینی بزرگ باشیم توی زندگیمون، اون لحظه بزرگ رو بخوایم. یه چیزهای کوچیک هم میتونه به من و تو امید بده، میتونه به من و تو نیرو بده برای ادامه دادن. رفیق جان، زندگی یه مسیر پر از پیچ و خمه. یادت باشه تو استاد خودت هستی، هیچ کس نمیتونه جای تو تصمیم بگیره. پس امروز یه قدم کوچیک برای خودت بردار. دل رو سبک کن، فکرهای اضافه رو رها کن و با یک دل آزاد و پر از امید و انرژی مثبت مسیرت رو ادامه بده. دنیا خیلی بزرگ و فرصت‌های قشنگش هنوز منتظر آدم‌های جسوره. زندگی رو به خودت بسپار و اجازه بده نور و شادی تو همه چیزو پر کنه. و این بود پیام امروز. امیدوارم که حال دلت خوب شده باشه و یه ذره از انرژی و پیام حافظ توی دلت جا گرفته باشه. یادت باشه به خدا که زندگی کوتاهه و وقتش نیست که خودمون و دیگران رو با فکرهای اضافی بخوایم خسته کنیم. دلخوش باش، بخند، عشق توی زندگیت جریان داشته باشه و یک نظر، یک لبخند میتونه حال دل ما رو دگرگون کنه. اگه دوست داشتی حتما کانال رو سابسکرایب کن و زنگوله رو بزن تا قسمت بعدی از دست ندیم و یه عالم انرژی مثبت، یه عالم حرفای دلنشین منتظرمونه توی این کانال. پس تا دیدار بعدی با دل سبک و پر انرژی و با یه لبخند روی لبها ازت خداحافظی میکنم. پوینده باشی و پایدار.